شاهین برگشتیم. چتی میگی؟ آفرین. آقا بجیمین. آقا سواشین ما تختگازم برین. بین مشکای فردا خدمت نمیرسید. چطور واسه اون دو تا آبویی که از منطقه شکارمن بود زدی و بردی خونت از آب وجدان نگرفتی؟ آهو من خواهش میکنم لطفاً با اون آهو اصلا کارتون نباشه. این آهو حکم بچه منو دارن. کارشناس ما گزارش کرده است که حال هر دو تا آهو بد است و دارن میمیرن. الان هم چاره‌ای نداریم جز کشتن. خورده است این حق است. برگونی من تو زندان میمیرن بعد بعد بچه آهو نکشین اونا دخلی به این بازرها ندارن. جرمی چی بود؟ خاطر آقای سکان رو پرنده با یکی بچه شه میکشید اون سبتی سی داریم به خاطر جان بچه ها بیا دار بریم. این حیوان هم کس کرده، هم پراش ریخته، هم سینش ورم کرده. به ده بالا یه دکتر هست به نام دکتر معصومی متخصص پرندگانه. اینو ببرید پیشش یه ویزیت بشه. شاهین بالابان وردت چی داوردی واسه من؟ من سابقه دارم، تعهد دادم که دیگه دنبال معامله شاهین آقام نپله کرده. دوباره باز این محیط زیستی ها چرا اومدن جلو در؟ ای وای من خودم میرم باشه صحبت میکنم رتشو میکنم بره. فقط شما خواهشن این شاهین رو یه جا قایم کنید اگر اومدن تو خونه اینو نبینن. باشه یادتون نره ها. برو برو بذارش پشت اون پرده یه دقیقه. خدا حافظ. این چرا از تو هر پشتی اومد؟ خونه نمیدونم شاهین رو کجا قایم کرده بود؟ نمیدونم. الان انگوشتم رد بکن الان باید دست برگردنی درسته نیستم اون کاوس نیست ولی بهت قول میدم سری بعد پیداش کنم بزنم سرش. جمعش کو بهید جمعش کو بابا میکسابت کاریه بابا اما کاوس شوخی که نیست بحثی یک سند از انگوشته باید پیداش کنیم بزنیم سر جاش. عزیزم یه سانت انگشت من الان 30 دوره تو دل روده او حیوان داره تاب بخوره آخه به چه درد من میخوره؟ اما کاوس یه انگشت شما دیر حذفه به احتمال خیلی زیاد این حیوان سالم دفعش کنه. بعد من شنیدم اگه سری بذاری سر جاش این عصباش واس میشه. آخه نادان او مار 2 الی 3 ثانیه بعد حادثه است. الان یه نصف روز گذشته عقلت کجا ساکن چجوری میشه؟ ولی من تلاشمون میکنم. اما کاوس بیان نوبت تو نزود بگیش. آخه چه کاریه دور سالم حالا که من انگشتم اینطوری شده شما هم همه رو آوردین به بازی انگشتی. ای بابا خب وای تو اما کاوس نخ بازی بگیرش دیگه. با این حالت و این حالت و این آفرین. آفرین. بچه‌ها رو بالا برو. نه من. بیا بذار. سلمان عزیز. مزرعه. تو بچه‌ها آرام برو. اوکی ولی از تمرکز رو خراب نکنیم ممنون. سلمان دو تاشو با هم بگیر. قشنگ قشنگ با حوصله. خرابش نکنی. آفرین سلمان. برگردون برگردون برگردون. آفرین. درسته. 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 چی میگن؟ بیا. نخ بازی خیلی حق میده. من با تو بازی نمیکنم. آقا اون کاره نیست. بیارش اینجا. بیارش پیش من. دست بگیر بالا. بیارش. بدش کیوان. چند جور بالا. بابا خوبه. بس بس. هر وقت گفتم ول کنم. الان ول کن ول کن ول کن. ایک دیار. اما کیوان نتونست. بشه میخندی. تو دست بد گرفتی اگر نه من استاد این کارم. من دست بد گرفتم؟ بله بله بابا من استاد نخ گرفتن و نخ دادن هم. خود بلنده ایستی نه بله نیستم. کیوان یه لحظه این انگشتتو بیار بالا. ریشه بیار بالا دیگه. بیا بابا این مثل پای مرغ میمونه. به من درمی تا من مثل کاوز نیستم ها میزنم شد تو پتت در میادم بابا بس دیگه. برشت چه گفتی؟ نظرم اتی درم بچه لیلی میگم به خبر. ایگه هم تو میخوابه؟ بله بابا بگه خیلی خبیل دیگه اگر تو
بره بیدیر شد زنگ بزن من دوباره لیلی بخنه بره بش بره نوه عزیز نوه مدیر این مهیرم این بچه بیقراری میکنه دلتنگی میکنه برای مهیر اینم یه آدم بیمسئولیت واقعا نقلولی واقعا مهیر بیمسئولیته چه داری میگه شد همینجوری را افتاده بی خود و بی جهت دنبال ماشین من برای چی؟ دنبال یه لقمه نان آقا نوری لقمه نان بخلیل بخلیل لقمه نان ده نیست خداونده این بندگان صالحت را از شر دامادهای بیمسئولیت محفوظ بدار برای الله اعضا و جواره ما را از فرود آمدن بر سر و صورت دامادهای نادان بر هزار بدار پروردگارا در صورت امکان از عمر دامادهای نخود مغز من بکا و بر عمر دختران من بیفزایی امیل یا رب العالمین چی الهی همین داره مطالق به من میگه الهی چی الهی همین با امده گفتم با خدا خیلی با ایوه ولد ایوه ولد ای خدا گن گن ای خب گوشی بزرده ما گوشیش ای بابا گن الان فرد میخونم ای عزیزم آدم چی رو؟ سالاده دیگه هر سالاد هم در جهن نیاز به سس داره بخور خیلی خوشمزه است خب یه تنه هم همه میپرسید مخواه یه سس بریزم یا نه بشم این سس میگی ماسموسیره جدی؟ اینه قصدم خودم ریختم خیلی ها به جه این سس های پرکالوری چرب از مس استفاده میکنم ببین شیرینگم تو خاطرت خیلی خیلی برای من عزیزم ولی اندام من خط قرمز منه خواهش میکنم هرگز هرگز از این محبت عبور نکن بعد تشکر سلمان پیشوه بخور خوشمزه است سلام علیکم سلام علیکم خیلی خوش اومدید سفا ورده قربون تو غذاتون انتخاب کردن سفارش بله بله بچه نوی جید همه دستش معلن آقا خیلی رسولان قشنگ و دلدشی نزید بنده باشه چشماتون خیلی میبینه آقا باید نمک نزندیه باید نمک بزنی بخوریم هی دیگه برش نمک نزندی یوت تره سبزیه به من بدهی ازم به حضور انوارت که لطفاً چهار تا جوجه بدون برنج بله جوجه بدون برنج دو تا کوبیده بدون برنج دو تا کوبیده بدون برنج پنج تا قیمه بدون برنج پنج تا قیمه بدون برنج یه دانه لوبیا پلو بدون برنج چه؟ لوبیا پلو بدون برنج سفارش کی بوده؟ من نمیدونم بابا مال ما نیست. آقا لوبیا پلو بدون برنج کی سفارش داده؟ شما سفارش دادی؟ من بدون برنج چه کاری نگفت هر کی سفارش داده ببینیم. حالا معلوم میشه دیگه وقتی بیاره. دو تا شیشلیک با تهچین. این سفارش کی بوده؟ درشانه اون منه گل بله فقط خواهش دوستان دجلی هم باشن که اینجا دنگی هر که چی بخوره خودش باید پولش پرداخت یه لحظه اجازه بدی الان خدمتتون یه تغییر ایجاد کنید بله بله بفرمایید نمیخوام اینو نه خب ببخشید مرحمت بکنید به جای اون دو تا شیشلیک مون دو تا کشک بادمجا چه خبره دو تا چه خبر است یه دونه کافیه یه دونه مطمئنی پس همون یه دونه کشک بادمجون با کشک زیاد و نان اضافه تر
سوپ به همه بدین. دست شما درد نکنه. خوش اومده. حفظ سفارش گرفتن ندارم. شما دوباره بگیم از سفارش رو میریم. کاره نیست؟ کاره نیست. شما بفرم. خب باشه. ارزم به حضور انگار شما که لطفاً چهار تا جوجه بدون برنج، دو تا کوبیده بدون برنج، دو تا کوبیده، پنج تا قیمه بدون برنج، یه دانه لوبیا پلو بدون برنج، یه دانه کشک بادمجون با کشک زیاد و نان اضافه. فقط سوپ بی زحمت برای همه بیار. دست شما درد نکنه. اصلا نیست. قربان. خدا حافظ. چه کسی نیاد دوباره؟ بسیار خوب رفقا. خوش میخوام مزاحمتان میشم. باز هم برای ذهن پرسشگر خلیل خانزاده پرسشی ایجاد شده که خدمتتان عرض میکنم. اول اینکه چرا همه ما وقتی غذا مان سفارش دادیم بدون برنج سفارش دادیم؟ آیا این برای رعایت تناسب اندام و فیتنسه؟ مسلمه خیر. این بیشتر برای صرفه‌جویی در هزینه هاست. مسئله دوم این که همه جای دنیا وقتی غذا سفارش میدن اول غذا انتخاب میکنن بعد به قیمتش نگاه میکنن، ولی من توجه کردم دیدم غالب رفقای من اول دارن قیمت میبینن بعد میرن رو ستون غذا. جان ماگر گرد. این به دلیل چیه؟ به دلیل اضافه شدن به پسنداز ها مانه؟ مسلمن خیر. اتفاقا دلیل مشکل همین نبود پسنداز ها مانه. و واسفا که در چنین شرایطی این شخص متاسفانه جز اقوام نزدیک بنده هم هست. های هم شروع کردی هم خلی از فروش یک پرنده بدحال و مریض و اضافه شدن به نقدینگی جیب هم ولایتی ها و رفقا جلوگیری میکنه. زیاده ارزی نیست. خدایا چنان کن سر انجام کار تو خوشنود باشی و ما رستگار باشی. ای بری کلا بزنی. سخت نگیر خلیل جان، سخت نگیر. به امید خدا با فروش این صنایع دستی تو نمایشگاه کرمان اقلا همه مان تا دو سه ماه دیگه دغدغه مالی نخواهیم. آفرین. آفرین. بارک الله آقا کیوان. آقا کیوان جون این جماعت میبینی آقا کیوان؟ بله. من متاسفم شما نمیبینی، شما فقط تا تو که دماغ آدم میبینی. یعنی چه؟ عزیز من شما عنایت داری تنها و تنها با 5% از مبلغ فروش او با یه غش مبلغ 150 میلیون به حسابت واریز میشه. بله. تومن. بله والله 150 میلیون تومن. خدا چنان کن سر انجام مخواه تو خوشنود باشی و ما دستگار. چیزه آقا نوری جل میشه ما یه لحظه با هم دیگه بریم دست همونو بشوریم برگردیم؟ آقا منم میام دستشویی. بابا چه 150 میلیون چه 150 میلیارد ما حق فروختن این پرنده نداریم بابا. این قرشمال متعلق به همین زیست بومه. بعد همین نقل و انتقالات غیر اصولی میدانید باعث شده چنی از این گونه های ارزشمند جانوری ما منقرض بشه؟ ماشاءالله چنی قشنگ. بری کلا بگن. نه والله من نمیفهمم. مثلا 5 میلیون تو فقط برام مهمه. دو نفر میشون 300 میلیون. لطفاً بشینید. شوی قبلی. بله. ببخشید اوج میخوام. متاسفم که شما اینقدر زود از مواضع دان و عدول میکنید. بلند شید عزیزای من. بابا عزیز، عمو جان، نمیشه شما هم سنگ او حیوان به سینه بزنی هم سفارش بدی یه ای پرس کوبیده گوسفندی برات بیارن که این نارنج بچکانی روشو بری بالا. عمو چه ربطی داره؟ نه ثابت شده که اگر کسی از شاهین دفاع میکنه و با فروشش مخالفه حتما گیاخاره، حتی اگر خودش در جریان نباشه. درود بشه. بشینید دوستان. طبق فرمایشات عمو خلیل پس شما دوتا بابا خانم و شیرین خانم گیاهخوار دیگه، درسته؟ نه؟ پس ما کشک بادمجونمون رو تقدیم شما میکنیم، شما هم سیخ کوبیدهاتون رو تقدیم ما کنیم. نه خیر. اولا این که این مجلس هم به شما هیچ ربطی نداره. شما الان منظور دیشونه؟ نه، منظور جفت دهنه. ثانیا بنده به حول قوه الهی خب
در زمان بمباران و تحریم های شدید اقتصادی دهه 60 دخترم گوشتخر برای اون. بله. آره سالسن. شما سر این میز چی کار میکنی الان؟ مگه قرار نیست که اون مزوزه های عقب افتاده اون خدا بیامرزه جبران بکنی؟ بخونی. پشو بگرد برس. آقا جون. گفتم غذا بخورم بعد برم نماز هم بخورم. آقا تق از عربیه تو 4-5 رکت جلو افتادی. پشو تنبالی نکن. باشو برو. ماشالله بی جوان ماشالله خوش میاد که همیشه خدا این وضو هم داره مسخره میکنی؟ بله که وضو داره داخل راه هم میزدیم کنار وضوش تجدید کرد چند رکعت نماز خوان پسر منه دیه درود به شرفش روله همون جوری که وسادی قبل است یکم مایل به چپ بله بفرما سوپ من یه جانم برای مهیار برمیدارم رفت نمازه عقب مانده نوشون نوشون آقا دست شما در بفرما سلام جدت خیلی خوش اومد یه اشتباهی چیزی سوپار جا به جا کنه ببخشید من یه دانه برای دارم من یه رفت نمازا جامانده و محروم مکانه بفرمید بس دردم این چیه این چیه صحبت بزرگ تره این کنچی که میگه دست دردم کنم این چیه شما برد فرقش چیه هیچی آشم و آشه کاسش برتر آخه شیر میشه کنم چه خیلی تو کی میده از کنه به سوپا ما؟ سوپا توی چی گذاشت جلو مشتری؟ چهار مشتری نداره میپرونی؟ چطورشون بهترین سوپ یا چطورشون سوپا؟ اصلا بابا قبلا مرگش من گذاشت من سوسا رو تو حق نداری خلاف سیتیش عمل کن بیا بر خجابت بکش بابا سه سال آخری اصلا هوش حواس درست حسابی نداشت هر چی هم تو تونستی سوء استفاده کردی فرشاد خیلی حرف کردی با من هر چی میگی حواست باش دست از سر من دیگه خوب باشی من دیگه مهربان باشی دلم خوش بیان باشی آقا این درایور اللهم صل على محمد حیف که مرد و بچه همراهمان بود من حقشان امضاشم کف دستشان امون چه داری میگی برای خودت جوان همیشه آخرش درد سره وگر نیم مشتمه نمیبینی به خر بزنم میخوابه رو ببینه او یس اف کورس تو اینکه هم ببین دواشا کشته ببینم همیشه قدیم گفتن سول اول به است ها؟ اسخولم به از دوباره زربان مثلا نصف نیمه گفتی؟ برای چه میگی با اون خانم به از اصلا معنی نره به از چی؟ میگه به است یعنی سول اول بهتر از متاسفانه همه این درگیری ها سر مال دنیا و ارث میراث است میگه خدا بیا مرز پدر ما خدا ماتش باشه بعد از مرگی تا این لحظه ما سه تا برادری از بون نازل‌تر چیزی بکنیم امو کاوز میگم ببخشیده یعنی سر یه دستندون مصنوعی و یه جفت دمپایی میخواستیم دوار کنیم نه فقط در حد سال رو چون بچه بکنش داری میدیم تو خود سپری مداری سوا سبانه بکنیم آقا اونو ویل کنید یا ایزد منن این داره به محل حادثه بر میگرد او چه خبره؟ چراغای ماشین رو روشن گذاشتیم باتری ماشین خالی شده میخوام برم چکش بکنم آی های میرم درستش کن ما امشب عمرم به کرمان نمیرسیم دوستان نمایشگاه سندستی کاملا کنسل قرفمون هم احتمالا میدم به یه گروهی نامید نمیرم دختر دایی تجهیزات ماشینمون در حد فرموله کامله 5 دقیقه حلش میکنم اک آفرین بینم چه میکنیم درود به شرفت این مجرد فقط نفی یه نفر شد
من خیلی دلم میخواست نه دعواش هم نشه ببینم چی سفرش داده اون لوبیا پلو بدونه بریزه من سفرش دادم من از خدا بیخبری کار کنم معلوم نیست به این میگن سیم باتری به باتری هر یه چیزی تو مایه های همون تنفس دهان به دهان خودمانه تنها فرقش یه که تنفس دهان به دهان هر کسی به هر کسی نمیتونه بده ولی باتری به باتری محدودیتی نیری مینیبوس به سواری سواری به سواری خاور به نیسان نیسان به بر نیسان به نیسان همه به همه خلاصا به حلق و الهی بزن استارتر بزن سمانگیم بزن چی شدی؟ امو چکار میکنی؟ هیچ در جریان هستی چکار اول این ماشینم پاس بکردم؟ الان یعنی مثلا این منفجر نشه چه که شما پاس میشه؟ مگه بخوام منفجرش بکنی؟ این جرقه طبیعیه عادیه بگن این جرقه معمولیه؟ طبیعی جوش طبیعیه جوش طبیعیه بالاخره مینیبوس به سواری واس شده ها؟ او یس دت رایت چون از به اینه طبیعی درسته درسته ها آری بزن استارت بعدیه بزن آخه من تازه دمت شده من هزار تا امید و آرزو دارم سلمان بزن یه نظر جذب بده چرا گیان تو میره استارت بزنی؟ میخوای ایجو جلو جنب من عشق نورزی من خجالت میکشم باو بزن دیگه بزن سلمان دارم بشه دیگه بزن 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 باو چی بزن نه بزن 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 ببینم بزن اکه نگاه کو چقدر هوار زدم چقدر داد کردم گفتم امو نکو نکو به خرجش نرفت که نرفت بد کردم امو این جماعت با این همه اسباب و اساسی باید برسن کرمان بله اون وقت شما واجب تر بودی یا اینا چه جالبه حالا خوب همه رمه پوخش شنیدن قورچه ماشینم در آوردی بعد یه چیزی هم طلبکاری همو گیان حتما خیریتی توش بوده چه خیریتی بابا بدبختم کردی رفت وسط این همه بدهی و بی پولی این هم شد قوز بالا قوز خیلی خوب الان خلیل گیان پیزرم و این نزنینم یکم عرم بهش بابا گیان آخه نمو چی میگه بعد وسط جب میکردی بابا گیان وفی یه چیزی بلد نیستی نه بعد این ماشین گندره با اون ماشین کوچیک دهن به دهن میکرد چاره دیگه ای داشتیم دایی گیان و الانم کجا داریم میری تو این ظلمت و تاریکی اینجا کجا هست؟ دایی گیان نقشه ای راه نشان داره میده نزدیکتری راه میده من چه بکنم؟ آه تابلو زده کرمان 10 کیلومتر یه 10 دقیقه دیگه میرسیم آقا این 10 کیلومتر خودش 10 ساعت طول میکشه اونم با این ماشین هی ماشین رو چیش بازی بکنیم بازی بکنیم اول نه یه حرفه یه کلمت پانتومی بازم ابو کاوس یا کنی حیوان جا چی شد چی شد؟ آقا به نظر من اگه این ماشین روشن نمیشه بزنیم به دل جاده 10 کیلومتر که چیزی نیست یا یکی پیدا میشه سوارمون میکنه یا سوار یکی میشه میرسیم نظر تو چیه؟ این جاده ماشین رد نمیشه بیچاره میشه
بیا. شنگه بیا دیگه. این چی تازه برخواه؟ کلمن، کلمن، یه ماشین، کلمن. واقعا رو چه حسابی دست بلنگ؟ این من آچپکه چند تا میتونه ببره؟ دیگه چره ای نیست دیگه. چون تعداد من زیاده سوار ما نمکنه. من میگم دو نفر دو نفر سواری بگیریم قرارمون باشنم اقامتگاه کرمان. نه بگم نه توی مسافرت وقتی یک گروهیم هیچ موقعی نباید از هم دیگه جدا بشیم. سه چیز توی مسافرت خیلی مهمه. خب انضباط گروه. بله. انسجام گروه. بله. انهدام. نه انتقام. نه نه وایسه بابا میگم وایسه یه دقیقه و انضمام گروه. ببخشید آقا نوری انضمام گروه یعنی چی؟ نمیدونم فقط چون با هم دیگه چیز بودن هم وزن بودن گفتم. دوستان ببخشید من یه پیشنهادی دارم. یعنی اگه اجازه بدین من و معیار و قرشمال همینجا از شما جدا بشیم هم تعداد دادن کم میشه هم داخل ماشین جا میشیم. ببین چقدر اوضاع خرابه که خلیلم حقایش را کشیده. یعنی کلکه داره سوار میکنه این که این کودک پنج سالم سوار نمیکنه. آخر اینجا من چه نوشتم؟ چی به من میخواییم؟ من دیشب شام نخورم ذهنم درست کار نمیکنه. من ماجی ندارم، من مادر ندارم. هانی، میگم یه نیم ساعتی بغل بسیم شاید رونق و افشین تانستن ماشین اگه درست بکنن برسن به شمان. شیره بس میگه خسته این به خدا. شطور در خواب بیند پن بدانه گهی لفلو خورد گه. چه؟ چیزه؟ گه؟ گه یعنی چه؟ هیچی بابا هیچی. ببین اسخولم اصلا منظوری نداره ها، کلا ضرب المثل رو نصفه بلده. اصلا دلخور نشی شما. آقا جسارت نباشه، منظور شتورگه است. بله یعنی میگه که بکنم به دانه رو تو خواب میبینه بعد لف لف میخوره بره خودش فلان فلان شده. گه دانه دانه اسخولم گه. ماشین آمد، ماشین آمد. آقا آقا کرمان میلی وایسا وایسا برم نگه دار. بدبختی همون که وانم هر چیز زده پریده ترکتور رو جای تاکسی تلفنی دید. به من گهنت پسر بیادم مثلا چی زدم ها؟ نه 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 نران داشتم که وان منظور اون نونو پیاز سبزی تو رستورانه بود. رو پاگا ببین چه به روزشان آوردی که دیگه هیچ قورچی براشان نمانده که بخوای در بیاری. من سر اینا بلا آوردم یعنی؟ نه من آوردم. ببین خیلی تلاش کردی ولی کافی نبود. شاهین بی شاهین لپ. لپ من نمی کشی؟ بله. حالا ببین که این من لپ ده بکشم. الان می بینیم. آره. بله. برو اینجا شرف جان. چرا شما اینقدر زیاده؟ کجا باید کنی؟ بسته تو آدم واقعا دیگه ندیم خیلی با معرفتی. آقا سلامه هنگیه تا ماشین تو این جاده آمد یکی یه برای ما نکرد. علی والله فرقی نمی کن دایی من هم مسافرکش همین جاده هم. بله واقعا با این تراکتور مسافرکشی میکنی؟ بله دقیقا من با این تراکتور مسافرکشی میکنم. این تراکتور میبینی یه زمانی زیر پای کشاورزی بود بارش نخریدن این تراکتور ما ازش برداشتن. ولی با این تراکتور تا برسیم کرمان پیر میشیم. اما توی جاده تاریک این موقع شب گزینه بهتری سراغ داری؟ نه والا سوار شده که نادرزم. این میبینی یه تاکسیمتری هم داره. این دکمه رو که بزنی خودش قیمت محاسب میکنه. بفرمایید چیزی الان این راه افتاده ما هنوز تراکتور راه نیفتاده این سرعتاشون با هم همخوانی نداره. آقا این موقع شب گزینه بهتری شما سراغ داری؟ توی شب مسافر و این جاده کلا در انحصار شما است و هیچ گزینه دیگه وجود نداره. اگه الان هم دیر اومدی بالا این جاده تا صبح نیاز گاز کنی. چی گفتی؟ آقا Yes.
شما همه تو بهمون مبوده. پس اجازه بده من یه یادگاری. شماره پتن چنده؟ اجازه بده نگم 43. یه دنه اون گیوه بده. اون وسهلت کجا زندختیش؟ نه نه دادم اون کاس ببره. بفرما. اون خجالتی بگیشون پیره مده هی میده. پر ازش میکشی. برو ازش بگیرم. خوش سفره بذاره. اون خوش سفره چیه؟ برو ازش بگیری پر. خودش میبره. نه آقا وظیفه بنده است. بدن من ببرم داخل. شرمنده میکنی پسر. خواهش میکنم چی لای پیچی. زنده باشه. این لحظه ببخشیدی. خواهش میکنم. این 500 تومانی قرمز قدیمه. هر جو بودیم قبولش نکردن. قابل شما رو نداره بابا. این 500 قرمز از کجا شما آوردن؟ اگه بانک اشنام داشته باشی عوضش هم. نه مسئله نیست. منظورم من وظیفه مه. خدمت شما. نیازی به چیزا نیست. بجراحتی. بفرمایید. خیلی خوش اومده. بیان کو خیلی خیلی خوش آمدیم با هر جای دوستانی بشین بین چه جای قشنگی. سلام علیکم. سلام. خیلی خوش اومدین. به به خدمرنجی کرد. بدن به من سیباتون. بله بله. نه چه زحمتی نه چه زحمتی بده نشون به من منت بذاره. آقا رضا خواهش میکنم بدن من. آقا رضا بیان کمک کن. میاد کمک کن. سلام. خیلی خوش اومدین. خیلی رقمت کار قشنگی دارید. چشماتون قشنگ میبینه. قدم رنجه کردیم. بفرمایید. ممنون. بیر خودتان نشستین ها. به. باریکلا خوبش رسیده. باور بکنه دفعه قبلی که آمدم اینجا خیلی اینجا نونوارشی کرده. دستش درد کنه. نونوار که شده که الان یه اتاق دو تختی دارم در شبیه 1,700,000. چند میلیون و 700؟ یه اینجا دواره بقیه تا نمیدانه ولی من یکی بودجم نمیرسه. شیری بریم والا ما به نظرم با این قیمتا بریم توی پارک چیزی چادر بزنیم فردا هم قرفه‌ای تحویل میگیریم میتونیم بریم توش بمانیم شب هم همونجا بخوابیم پس فردا هم جمع میکنیم بره خودمان میریم شهر ما. بازی دکتر نوریدین علکی داره جب میده. بری چمو صد بار گفتم بذار برای بار صدومین یکم باز بگم ما با مهندس شاکری اینجا ساختیم با هم. باور بفرمایید عزیزان فونداسیون این ساختمانه ما با هم بالا آوردیم.
الان این آدم میاد از ما و مهمانه ما پولی بگیره به هیچ وجه. دو کنه راست آقا کاوس با همین حرفا دوباره پاش یه چکی بکن. چه حرفی تو داری میزنی کیوان؟ بلیشه آقا فردا روزی اگه این پول خواست ده تا مرد و گنده با نیم از سبیل چه جوابی داریم بهش بدیم؟ آقا ببخشید دارید بحث باطلی میکنید. اگه بحث پول در میانه اسم من از همین اول خط بزنید بشدم بگم کل دارایی من همینه که الان خدمتتون تقدیم میکنم. ولاد ظاهر و باطن منم حقیقت درون چرا بیا منم کل داراییم اینه. اینم تازه اگه فریده میگید نمیذاش من بیارم. منم فقط همین کشینه نداری؟ من چه دارم؟ منم همینه دارم. آقا یه هم فقط پولتون رو کنید دستمال کاغذ یاره جمع کن همه دماغی هم. آی اوز قلام تمره که با هم نبا بریزی شما هم همون کابوس کرد. این پانسدی معروف تا 15 ساله جی بده بزن جی بده ببخشید با اجازه دار قورچه دانه بریدم. چه میکنی؟ چه میکنی؟ امو خلی کلامنا کجا بود؟ آقا من پدرم در اومد تا شب عروسیم تونستم 2000 شباش جمع کنم. بریدم یعنی چه امو خلی؟ بریدم یعنی بریدم یه سلمان جان یعنی ده طاقت بی پولی ندارم یعنی جانم رسیده به اینجا یعنی ماشینم گرفتی من مادر ندارم آنی سلام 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 خیلی خوش باشید زنده باشید. بند جهت امور مربوط به تحویل اتاق در خدمتتون هستم. چش از سایه خدمت ها میرسن. زنده باشی. جناب مهندس شاکری خوب هستن؟ بله ما با هم دورانی داشتیم ها. سلامت باشید ایشالله که بهتون خوش بگذره. اینجا متعلق به دوستان جناب شاکری فرقی نداره. سلامت باشید. سلامت باشید. زنده باشید. تا شما تشریف بیاریم من فرماتون آماده میکنم. ببخشید خانم داخل کمک های اولیه دارم قطره بتاز متازون دارید من چشم نمیم چی رفته داخلش. بله چشم میگم بیارن خدمت. دست شما دارم. با اجازتون. دیدین چه گفت دوستان اون ویدیو متعلق به منه. رست. یعنی امکان نداره یک قران از شما پول بکنه. درود به شرف تو مهندس شاکری با هم. خب اگه اینجوریه بریم داخل دیگه نصف شب همه مانم خسته ایم. آی والا خب من این والا رسمی اگه یه مردی نما خبره و فرمای پر بکنه خودم پاشم برم. نه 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 بشین شما بشین. همه تا هم فقط نیم خیس شدی این آره؟ باز این اوسا غلام بدبخت بود که رکب خورد؟ با کی آمدی مسافرت؟ دست درد نکنه کسی نمخابره کمکش؟ خب بابا شما همه تا میدارین اون فقط سواد نوشتن داره نمیتونه بخونه. راست میگه تفلنگ نمیتونه بخونه. واقعا عجیبه ها. چطور یه نفر میتونه یه چی بنویسه ولی همونو نمیتونه بخونه؟ معلم کلاس اول مهیرگه. وای به روزی که معلم کلاس اول آی! چه مکنی وحید؟ ببخشید امو یک مقدار فشار مساجم زیاد بود. به خوش سفری خودت ببخش. آقا خوش سفری و درد بیدر ما. خوش سفری برای چیز وحید. ما کیه باید ببینیم آقا این ماساژ تو نکای بابا این بهش میگن ماساژ پنمایی. خب حالا تو هم مجبور انقدر زور بدی سمت دریای کرهی به خاطر نیم ساعتش 500 دلار میده. عزیز من ماساژ هر جنم دریای هست من نمیکنم که نمیکنم. نوری کن به این بگو که آقا با ما هم اتاق نشه. برو بگاه آقا برو پشو برو کمک برو بینیم باش برو برو آقا این بس الان هم اتاق شدن اینا بسای فریه. ببخشید دوستان الان بس اصلی ما قضیه شاهینگس که چطور ببریم بالا که لو نریم. میدانید اگر نصف شب یه جیغی چیزی بزنه همه مانو با تیپا میندازن بیرون. حیوان دیگه لو نمیره. عمو گیان عمو کیوان سر شب پیشش غذا داد از اون موقع قشنگ چرتش برده جیکش هم در نیامده. چرت عمو کیوان ریشه چون نگاه میکنین؟ خب منم از همون قضیه به شش دادم که بابان به شش میده. خب این ساعت شب همه در حال چور زدن هم. آقا نوری به جز ما چند نفر تمام دنیا همه موجودات زنده الان دارن چرت میزنن.
او یس دتس بفرمایید بفرمایید چای میل کنید آقا دست شما در نکنه قوتو قوتو سوغات کرمونه نوش وجودتو بفرمایید جونتون خیلی خوشم از زمانی که گفتن اینجا به ما تعلم داره ریچه ریخته پاش کردم برسوی ها جای نگرانی نیست من خودم این شاینگه یه جوری میبرم بالا که آب از آب تکان نخورم ها؟ چی گفتی نشدیدم؟ عرض کردم شاینگه یه جوری میبرم بالا آب از آب تکان نخوره نخیل لازم نکرده شاهین امشب میاد تو اتاق من فعده از صبح قبل از زور باباوانگن خودم هم میبریم تحویل در این محیط زیست که من میدیمش اتاق شما من من و شما با هم اتاقی نخیر شما قرار نیست بیاید تو اتاق من شما از اون زمانی که با این خلیل مافیا دست به یکی کردین ساخت پخت کردین ترگت خوردی و دیگه پروانه دامدید باطل شده بله من میخوام دفاع کنم نه تو الان رای گیری نکردن که دفاع بکنی یه لحظه اجازه من چالش میخوام دوستان فرباشه دوستان عزیز شما الان بی خود و بی جهت به این جوان دارید تارگت میزنید که چه بشه پشت دست که بازی میکنید بابا الان بحث اصلی ما اینه که اگر شاهین نصف شب یه دو سه تا جیغ بلند بزنه کی موقع جوابگو باشه کی حاضره بره این چیزشه بده جریمشه بده ها؟ کی به دادادان میرسه یه شهری که ارزشمند باشه من شهرم شهر ارزشمندیه من از دست ندید خلیل میدانه به دادادان برسه بله. بابا سلمان عزیز من تنها کسی بودم که داخل زندان یه جارو شارجیه جوری جاساز کردم هیچ کس بو نبرد جاروی شارجی؟ جارو شارجیه؟ چطوری جاسازش کرده مون خلیل؟ ها؟ دیگه اگه بگم چجوری که جاساز نمیشه فقط سه تا گیت که رد کردم هیچ کس جارو پیدا نکرد آی امو خلیل جارو شارژی چه ربطی داره به این موجود زنده؟ تو رو خدای بس دیگه تمام بکنی شکر میونه کلامتون برای هر اتاق یه دونه کارت لازمه لطفا آه شکر من کارت هرم سلمان تو باید کارت؟ آقا نوری میگن کارت داری؟ بیا با وقت بده کارتی که دیگه بیا نوری که داری بفرمه اینه میدم دوستان همراهان گرامی ببخشید من کارتشون از سایه خاصی همراه هم نیست ببخشید بابا بس خره بازی دنه بس اون همه کارت چه ریخته جلو نه بابا گرنی نه برای تخلیه چا کارتشون از سایه نیست سلمان این همگه تخلیه چا برای چیزته لازم میشه من خانوادگی زود چا همون پر میشه اون کاوز شما یه کارت شناسایی دیگه نداره چون کارت ژاندرمریه اینو قبول نمیکنه تو نشون دادی که قبول بکنه یا نکنه اصلا لزومی نداره نشون بدم اعتبار 1338 ببخشید حیفی انگشت تکه گام آسیب دیده و الا من میدانستم تو نور دین من به هیچ وجه با این آدم هم اتاق نمیشم که نمیشم گفته باشم موکا خودتو ناراحت نکن من خودم به وحید هم اتاق میشم ببخشید جناب علی با وحید هم اتاق میشی؟ آخ وحید جان ببخشید من متعلم شدید یه واقعا مذارت میخوام لعنت بر حواس بردی عجب خوب بودی قوتوه دیگه ندارم به شما بدن؟ جدی شما ها دوست داشتین؟ خیلی خوب بود پس شما یه کمی از دست بدم آقا نوری ببینم اکه وان مطمئنی درست مصرف کردی؟ چطور بگه؟ این مالیده به اینجا پودرگن اینجا و باید کجا هم به مالم پودر؟ چی میکنی؟ و باید کجا هم گردی دیگه؟ آها ای چیزه؟ آقا ببخشید من مرتقب یه اشتباه کوچیک شدم طریقه مصرف اینو نمیدانستم میشه یه دانه دیگه این قواتوها برام بیاری؟ چشم الان میارم قواتو؟ همه چی رو مصرف نمیدی؟ بزر دیگه سر داریم بگرد یه میارم نره؟ آره کفلمش کردی بالا؟ نه بیارم قواتو تو خیلی بمه که من از وقت خبش گذاشته شهر